این تکنیک بسیار ساده و مؤثر است، به شرط اینکه آن را با سرعت بالایی انجام دهید. با یک ضربه توپ را به یک سمت ببرید، سپس بلافاصله همان پا را از روی توپ عبور دهید. هنگامی که مدافع تعادل خود را از دست داد، توپ را در جهت مخالف حرکت دهید و از مدافع عبور کنید. این تکنیک بسیار ساده اما در عین حال بسیار مؤثر است. هنگام تقابل با مدافع، شانه و بدن خود را به یک سمت حرکت دهید. وقتی مدافع فریب خورد، سریعاً مسیر خود را عوض کنید. بهتره کمی به توپ ارتفاع بدهید تا اگر از مدافع عبور نکردید، حداقل یک ضربه ایستگاهی بگیرید. حالت شوت زدن به خود بگیرید، اما قبل از اینکه به توپ شوت بزنید، پای خود را نگه دارید و سپس مدافع را دور بزنید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون بفرستید.